The speed limit is 60 kilometers per hour. رفتم اون مرده دوست آفتشو تعطیل کرده بسته ممکنه جلوی چیزه چرا؟ اونجا که کیشه همه دارن میکوبن چیز میسازن همه رو خریدن کاندو بزرگ راست میگی؟ کیش هم تعطیله؟ تمام بستنش اونجا دارن میکوبنن کیش که سر کوچه است اون یکی سر اون ور کوچه است خب 5 تا چیز خریدن اونجا کاندو میشه اون ورشو میسازن یا اون ورشو؟ اونجا که کیشه طرف کیش خب نیست کیش بسته بوده پس و مال اونم دارن میکوبن وجهشو حتما میبری یکی دیگه یکی دیگه حتما قرارداد بسته ازش خوب خریدم مال اون بوده بلیوینگه؟ آره مال خودشه آن پس میلیونر شده از اونو به آره گفته مثلا که 10 خریده میلیون بوده. میدم ها؟ خریده بوده رنت نبوده؟ نه رنت نبوده شانسی آورده اونجا 3 تا زمینه میخواستن که کاندو کنن میره یه ذره بالا